میگفتن سلطان خونسردیه، یه شورشی بیخیال. استیو مکوین فقط یه بازیگر نبود، یه نماد بود، نماد شورش، سکوت و کاریزما. اون ضد قهرمان بزرگ سینمای امریکا بود. کودکیش پر از فقر، درد و خشونت بود و ناپدریش بارها اون رو کتک میزد و باعث شد تا از خونه فرار کنه. از فرار بزرگ تا پاپیون و بولت. چشمابی سینما تصویر مردی رو ساخت که قانون رو نمیپذیره، نه در فیلمهاش نه در زندگی واقعی. اما پشت اون نگاه سرد زخمی قدیمی پنهان بود. ولی چه اتفاقی افتاد که در اوج موفقیت و شهرت 4 سال بازیگری رو کنار گذاشت؟ آیا واقعا استیو مکوین به مواد مخدر اعتیاد داشت؟ و ماجرای رقابت اون با پل نیومن چی بود؟ سلام رفقا، آرش هستم و امروز قراره بریم سراغ یکی از خاص‌ترین چهره‌های سینمایی، استیو مکوین. به نظرم استیو یکی از سخت‌ترین و پرچالش‌ترین زندگی‌ها رو در بین هنرپیشه‌ها داشته و ستاره شدنش خیلی کار سختی بوده. اگر شما هم مثل من کنجکاو بودید که بدونید پشت این چهره خونسرد چه زندگی پرماجرایی وجود داشته، پیشنهاد می‌کنم که حتما این ویدیو رو تا پایان تماشا بکنید و از زندگی این هنرپیشه شگفت زده بشید. این شما و این هم استیو مکوین. اسم من ترنس استیو مکوینه. شاید منو به خاطر فیلم هم بشناسین، ولی قبل از اینکه روی پرده سینما بدرخشم خیلی چیزها رو تو تاریکی یاد گرفتم. دوران سختی بود ولی زنده موندم و جنگیدم. این داستان منه، مردی که از پایین ترین نقطه شروع کرد و در اوج زندگیش به پایان رسید. من توی روز سرد از ماه مارس در سال 1930 تو ایالت ایندیانا به دنیا اومدم. پدرم ویلیام خلبان هواپیماهای نمایشی بود و بعد از 6 ماه زندگی با مادرم جولیا بدون یه خداحافظی اون رو تنها گذاشت. مادرم یه الکلی بود و توانایی نگهداری از منو نداشت و فقط 3 سال داشتم که اون منو پیش مادر بزرگ و پدر بزرگم گذاشت. استیو به همراه پدر بزرگ و مادر بزرگش به مزرعه داییش در اسلیتر واقع در ایالت میزوری میرن. داییش آقای کلاد یه آدم بسیار با شخصیت و جنتلمن بوده که در اونجا آقای استیو مکوین برای اولین بار احساس امنیت میکنه. داییش یه 3 چرخه براش میخره و بعدها آقای استیو مکوین در مصاحبه گفته بوده که اشتیاقش به موتورسواری از همونجا شروع شده بوده. اما آرامشی که در مزرعه داشتم خیلی زود به پایان رسید. 8 سالم بود که مادرم اومد سراغم و منو با خودش به ایندیاناپولیس برد تا در اونجا در کنار شوهر جدیدش با هم زندگی کنیم. روزی رو که داشتم مزرعه رو ترک میکردم همیشه تو ذهنم مونده. موقع خداحافظی دایم کلاد هدیه‌ای به من داد، یه ساعت جیبی طلایی که درونش جمله‌ای نوشته شده بود برای استیو که مثل پسرم بود. وقتی رسیدیم خونه متوجه شدم ناپدریم یه مرد خشنه. هنوزم اسمش رو با نفرت به یاد میارم. من فقط یه بچه بودم ولی منو کتک میزد با کمربند، با مشت، بی دلیل. بچگی برام جهنم شده بود. نه بازی داشت نه پناه. 9 سالم بود که دیگه طاقت نیاوردم و از خونه فرار کردم. مجبور بودم تو خیابون‌ها زندگی کنم و چند سال عضو گروه‌های خلافکار شدم. وقتی مادر استیو یعنی جولیا میبینه نمیتونه پسرش رو کنترل کنه و استیو عملاً داره خلافکار میشه، تصمیم میگیره اونو بفرسته پیش داییش کلاد. بعد از چند سال دوباره یه نامه می‌نویسه به برادرش، میگه آقا اینو بفرست بیاد لس آنجلس، من تو لس آنجلس دارم زندگی میکنم، بیاد با من زندگی کنه. مادر استیو از شوهر دومش طلاق گرفته بود و برای بار 3 ازدواج کرده بود. زندگی تو خونه جدیدمون تو لس آنجلس با ناپدری جدیدم اصلا خوب پیش نرفت. شوهر جدید مادرم هم مثل قبلی رفتار خوبی با من نداشت و مادرم منو دوباره به مزرعه برگردوند. 14 سالم بود که بدون خداحافظی مزرعه رو ترک کردم و توی سیرک شروع به کار کردم. بعد از مدتی برگشتم پیش مادرم و زندگی خلافکارانم رو دوباره شروع کردم. جالب بدونید که استیو مکوین 1 بار در حین قالپاق دزدی دستگیر میشه. اونو تحویل ناپدریش میدن، ناپدریش هم حسابی کتکش میزنه. بعد یه درگیری بین این 2 نفر ایجاد میشه که آقای استیو مکوین از راه پله ها میفته پایین و زمانی که بلند میشه یه نگاهی به ناپدریش میکنه، میگه اگه یه بار دیگه دست کثیفت به من بخوره قسم میخورم که میکشمت.
آخرش ناپدری مادرمو مجبور کرد تا منو به یه مدرسه اصلاح و تربیت تو کالیفرنیا بفرستن، جایی که اولش برام مثل زندان بود، ولی کم کم اونجا فهمیدم که هنوزم یه شانسی هست، یه راه، اگه فقط سخت بجنگم. کودکی استیو قصه یه بچه کتک خورده است، یه بچه تنها که از خونه فرار میکنه و روی واگن قطار و خیابونها میخوابید. اما اون توی این مدرسه یاد گرفت که تنها کسی که میتونه نجاتش بده خودشه و کم کم شروع به تغییر کرد. 16 سالم بود که اون مدرسه رو ترک کردم و برگشتم پیش مادرم، اما اون به روستای گرینویچ رفته بود و بعد از مدتی دوباره از خونه فرار کردم. من با 2 ملوان آشنا شدم و تصمیم گرفتم داوطلبانه در یک کشتی متعلق به جمهوری دومینیکن کار کنم و بعدش به تگزاس رفتم و بارها شغلم رو عوض کردم. بچه ازتون میخوام که این ویدیو رو همین الان لایک بکنید، چون ممکنه جلوتر یادتون بره. این یک. 2 اینکه واقعا ممنون و سپاسگزارم بابت این همه کامنت های مثبتی که برای من میذارید. واقعا بمب انرژی هستید. دمتون گرم. و ازتون میخوام که اگر تا الان کانال من رو سابسکرایب نکردید، همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله بغلش رو فشار بدید. بریم ادامه ویدیو. سال 1947 وقتی فقط 17 سالم بود وارد نیروی دریایی امریکا شدم. میخواستم زندگیمو عوض کنم، ولی اونجا هم سخت بود. اولین سال به خاطر فرار از خدمت 41 روز فرستادنم زندان نظامی. کم کم رشد کردم، درجه گرفتم، شدم راهنما برای تازه واردها. یاد گرفتم تیم بودن یعنی چی، معنی رهبری، معنی احترام. استیو مک‌کوین در یک مانور نظامی جون 5 ملوان رو نجات میده و به خاطر همین موضوع اونو میکنن نگهبان افتخاری قایق رئیس جمهور وقت آمریکا، یعنی آقای هری ترومن. استیو در سال 1950 خدمتش به پایان میرسه و بعدها در مصاحبه‌ای گفته بوده که دوران خدمتم در ارتش یکی از لذت بخش ترین دوران زندگیم بوده. وقتی از خدمت برگشتم هیچی نداشتم، نه پول، نه مدرک، نه پارتی. اما دیگه نمیخواستم دوباره گم بشم تو زندگی. با چند دلار تو جیبم رفتم نیویورک. اونجا برای اولین بار رفتم سراغ بازیگری. استیو وقتی جون اون 5 ملوان رو نجات میده، طبق قانون میتونسته از یه سری مزایای ارتش استفاده بکنه. استیو هم تصمیم میگیره بره کلاس های آقای لی استراسبرگ که به نام اکترز استودیو بودش. جالب بدونید که بین 2000 نفری که توی این کلاس ها ثبت نام کرده بودن فقط 2 نفر قبول میشن. یکی مارتین لندو بوده، یکی هم استیو مک‌کوین. بازیگری برام یه راه نجات شد. همزمان برای اینکه درآمد داشته باشم تو مسابقات موتورسواری شرکت میکردم و با پولایی که برنده شدم یه موتور هارلی دیویدسون برای خودم خریدم. اوایلش چند نقش کوچیک تو تلویزیون بهم پیشنهاد شد و من قبول کردم. هیچ کدوم این نقشا بزرگ نبودن، ولی هر کدوم برام یه قدم به سمت موفقیت بودن. Your bacon's burning. Pull it. Go on that log and sit down. اولین نقش سینماییم در سال 1953 در فیلم دختر در حال فرار بود که نقش خیلی کوتاهی داشتم. در سال 1955 زمانی که استیو فقط 25 سال داشت، نیویورک رو ترک میکنه و به کالیفرنیا میره. تو اونجا شروع میکنه به کار کردن که کارگردانی به نام رابرت وایز که کارگردان فیلم اشک‌ها و لبخندها بوده متوجه میشه که استیو مک‌کوین برای فیلم‌های درجه بی کاملا مناسبه. تو سال 1956 تو فیلم کسی اون بالا من رو دوست داره بازی کردم و با پل نیومن هم بازی شدم. اما این دوستی من با پل نیومن همراه با رقابت بود. اون روزا هنوز داشتم می‌جنگیدم تا خودمو بالا بکشم. یه بازیگر گمنام با جیب خالی و رویایی بزرگ. و بعد نیل آدامز از راه رسید. اون نه تنها بهم عشق داد، بلکه اولین کسی بود که واقعا بهم ایمان داشت. ما تو سال 1956 ازدواج کردیم، وقتی هنوز هیچ کس منو نمیشناخت.
نیل خودش یه بازیگر و خواننده بود، قوی، باهوش و صادق. مصاحبه دختر و پسر شدیم، تری و چد. پدر شدن برای منی که پدر نداشتم یه حس عجیب و مقدس بود. تو اون دوران استیو هنوز به شهرت نرسیده بود و تازه توی تئاتر برادوی شاغل شده بود و به همین دلیل پول زیادی هم نداشت و همسرش نیل آدامز هزینه هاشون رو پرداخت میکرد. استیو در مصاحبه گفته بود نیل بهش کمک کرده از خیابون و موتورسواری بی هدف جدا بشه و وارد مسیر حرفه‌ای بازیگری بشه. نیل آدامز بعدها در خاطراتش نوشت که استیو عاشق پدر بودن بود ولی هیچ وقت بلد نبود عشقش رو درست نشون بده. اون در ادامه میگه وقتی استیو عاشق میشد مثل یه بچه بود، پر از شور و پر از ترس. با اینکه این دو در سال 1972 از همدیگه جدا شدن ولی خانم نیل آدامز تا پایان عمر استیو مک‌کوین با احترام ازش یاد کرد. سال 1958 بود که اولین نقش اصلیم رو بازی کردم. تو فیلم توده چسبنده نقش کسی رو داشتم که میخواست دنیا رو از یک موجود فضایی نجات بده. این فیلم زیاد پرخرج نبود ولی اولین شروع جدی سینمایی من بود و من $3000 دستمزد گرفتم. Only it was bigger, and then it was on his old head, and then in just a second he disappeared. He disappeared? He was all gone. He was all gone. You know, he just disappeared. Steve, what are you second. talking about? استیو مک‌کوین در فیلم‌هایی مثل هیچ وقت یک غریبه را دوست نداشته باش و سرقت بزرگ خیابون سنت لوئیس بازی کرد، اما نقشی که باعث شد اون به شهرت برسه بازی در یک وسترن به نام سرنوشت ولز فارگو بود. تو فیلم هفت دلاور با بازیگرا و شخصیت‌های بزرگی هم بازی شدم و نقش یکی از 7 قهرمان رو داشتم، ولی یه مشکلی بود. بازیگر نقش اول یول براینر از اینکه من جلوی دوربین حرکات زیادی انجام میدادم و جلب توجه میکردم حسابی کفری شده بود. یول براینر ستاره اصلی فیلم هفت دلاور بود و استیو مک‌کوین هنوز تو اون دوران به شهرت نرسیده بود و برای اینکه دوربین رو به سمت خودش بکشونه و جلب توجه کنه یه سری حرکات اضافه میکرد. مثلا وقتی یول براینر داشت دیالوگ میگفت آقای استیو مک‌کوین در پس زمینه حرکات اضافه میکرد، با کلاهش بازی میکرد، گر و خاک میکرد، یک حرکتی انجام میداد که چشم مخاطب رو به سمت خودش جلب بکنه. حتی یک بار هم یول براینر از این کارهای استیو عصبانی شد و گفته بود اگه یه بار دیگه اون عوضی وقتی دارم حرف میزنم کلاهش رو حرکت بده بهش شلیک میکنم. استیو مک‌کوین بعدها در مصاحبه گفته بود که میدونستم یول براینر از این حرکت من عصبانی میشه ولی احساس میکردم که باید خودم رو تو این فیلم ثابت کنم. Like a fella I once knew in El Paso. One day he just took all his clothes off and jumped in a mess of cactus. I asked him the same question, why? And? He said it seemed to be a good idea at the time. اگه یه فیلم باشه که منو تبدیل کرد به یه نماد واقعی سینما اون همین بود، فرار بزرگ. نقش یک زندانی جنگی امریکایی رو داشتم که تو اردوگاه نازی ها بود. تو این فیلم موتور سواری میکردم، فرار میکردم و سرسخت بودم. من خودم بیشتر بدلکاری ها رو انجام دادم، اما اون صحنه معروف پرش با موتور از روی سیم خاردار رو اجازه ندادن من خودم انجام بدم چون بیمه حاضر نبود این ریسک رو قبول کنه. جالب بدونید که مک‌کوین در طول تولید این فیلم از نقشش راضی نبود چون احساس میکرد در مقایسه با بقیه بازیگرا نقشش هم کمرنگ هم تاثیرگذار نیستش و برای همین موضوع مدتی فیلمبرداری رو ترک میکنه. این مسئله باعث ایجاد تنش بین استیو مک‌کوین و جان استرجس کارگردان فیلم شد که قبلا هم باش در فیلم هفت دلاور همکاری کرده بود. در نهایت استرجس کارگردان فیلم و نویسنده ها فیلمنامه رو بازنویسی میکنن و مدت زمان حضور آقای استیو مک‌کوین تو فیلم بیشتر میشه و جالب بدونید که اون صحنه استیو مک‌کوین با موتور در تعقیب و گریز هستش بعد از اینکه آقای استیو مک‌کوین شاکی میشه به این فیلم اضافه شد. You fool! To cross a wire is death! What wire? This wire! The only wire! Oh. It's absolutely forbidden to cross it, you know that! Yeah, but my baseball rolled over there. How am I going to get my baseball? You first ask permission! تو سال 1963 با ناتالی وود در فیلم عاشق با شخص مناسب بازی کردم و نقش یک موزیسین به نام راکی رو داشتم که ناخواسته یک دختر رو باردار میکنه. من تو این فیلم بیشتر از هر وقت دیگه‌ای تلاش کردم صادق باشم
چون عشق چیزی نیست که بشه به این راحتی بازیش کرد. عشق رو باید لمس کنی، زندگیش کنی تا بیننده هم باورش کنه. میشه گفت فیلم عاشق با شخص مناسب اولین فیلمی بودش که استیو در نقش یک عاشق ظاهر میشه. منتقدین بازی استیو مک‌کوین و ناتالی وود رو ستایش کردن و معتقد بودن این نقش استیو مک‌کوین لایه‌ای تازه از شخصیت اون رو به نمایش گذاشت. We used to break a lot of bread together. Now we look at each other and we got nothing to say. وقتی تو فیلم بچه سینسیناتی بازی کردم حس کردم دارم زندگی خودم رو بازی میکنم. یه پسر جوون که میخواد تو دنیای بزرگترها برای خودش جا باز کنه. من نقش کسی رو داشتم که قراره در مقابل یک بازیکن پوکر افسانه‌ای بازی کنه. این فیلم یه چالش بود چون باید درونگرایی مطلق رو نشون میدادم. یه بازی بی صدا ولی پر از تنش. بچه سینسیناتی تأثیر زیادی در مسیر موفقیت من داشت و فیلمسازها برای اولین بار منو جدی گرفتن. Ever said? سال 1966 دو فیلم روی پرده سینما داشتم. یه فیلم وسترن به نام نوادا اسمیت و بعدش فیلم دانه‌های شن. من توی این فیلم نقش جیک هولمن رو بازی کردم. یه مکانیک ساده روی یه کشتی جنگی امریکایی. یه مرد سردرگم گیر افتاده وسط دنیایی که داشت فرو می‌پاشید. فیلمبرداری این فیلم در تایوان و در هوای بسیار گرم انجام شد و یکی از طولانی ترین پروژه های استیو مک‌کوین بودش. اما فیلم دانه های شن با تمام سختی هاش باعث شد که استیو مک‌کوین نامزد جایزه اسکار بشه، اما نتونست این جایزه رو به دست بیاره. You liking me? Oh, much like old sailor man. Uniform gets him every time. تو سال 1968 تو فیلم حادثه توماس کراون بازی کردم و با فی دانوی هم بازی شدم. اینجا نقش یک بانکدار رو داشتم که از زندگیش خسته شده و برای هیجان تصمیم میگیره یک دزدی بانک رو طراحی کنه. اون بوسه از دانوی هیچ وقت یادم نمیره. یکی از طولانی ترین و سکسی ترین بوسه های تاریخ سینما بود. You play? Try me. این فیلم به خاطر ترکیب عناصر جنایی و رمانتیک و همچنین نمایش یک داستان پیچیده و جذاب به شهرت رسید و مورد تحسین منتقدان قرار گرفت. تو سال 1968 تو فیلم بولت بازی کردم. بولت فقط یه فیلم پلیسی نبود، یه انقلاب بود تو سینمای اکشن. صحنه تعقیب ماشین تو خیابونای سان فرانسیسکو هنوزم بی‌رقیب مونده. من نقش یک کارآگاه غیر معمولی رو داشتم که باید از یک شاهد بسیار مهم حفاظت کنم. بولت خلاقانه ساخته شد و تأثیر زیادی بر سینما گذاشت و الهام بخش فیلم‌های بعدی در این ژانر شد و خب خیلی اعتقاد دارن که بولت بهترین فیلم منه. جالب بدونید که بیشتر صحنه‌های تعقیب و گریز رو خود آقای استیو مک‌کوین پشت فرمون نشسته بوده، ولی خب اون صحنه‌ای هم که خطرناک بوده رو یه بدلکار به نام باد اکینز رانندگی می‌کرد. این آقای باد اکینز همون شخصی بوده که تو فیلم فرار بزرگ یه صحنه معروف داره که با موتور از روی سیمخوادارها میپره. اون صحنه هم آقای باد اکینز رانندگی کرده بود. سکانس تعقیب و گریز 10 دقیقه‌ای این فیلم تو خیابونه سان فرانسیسکو فیلم برداری شده و ماشین‌ها، سرعت و تصادف‌ها کاملا واقعی ساخته شدن. لومان فقط یه فیلم نبود، اون یه بخشی از روحم بود. من نقش مایکل دلانی رو بازی می‌کردم، راننده‌ای که بعد از یک تصادف وحشتناک دوباره برای رقابت به پیست برمیگرده، ولی راستش اون خودم بودم. یه راننده ساکت که با گذشتش تنها مونده و فقط پشت فرمون احساس زنده بودن میکنه. این فیلم با استفاده از تصاویر واقعی مسابقات اتومبیلرانی ساخته شده و خود استیو هم که یک راننده مسابقه بود در بیشتر صحنه‌ها پشت فرمون نشسته بود. نکته
نکته جالب این فیلم اینه که قبل از شروع فیلم برداری قرار بود استیو با تیم پورش در مسابقه 24 ساعته لومان شرکت کنه، اما بیمه و تهیه کننده مخالفت کردن. اونها میترسیدن استیو توی این مسابقات آسیب ببینه و فیلمشون نابود بشه و در آخر اجازه حضور در این مسابقات رو به استیو مک‌کوین ندادن. تو سال 1972 در فیلم گریز به کارگردانی سم پکینپا بازی کردم. نقش یک زندانی رو داشتم که به کمک همسرش و یک معامله پشت پرده از زندان آزاد میشه و حالا باید یک دزدی بزرگ انجام بده. تو این فیلم با علی مکگراو همبازی بودم و 1 سال بعد با هم ازدواج کردیم. Where's Jackson? He didn't make it. Neither did you. در زمان فیلمبرداری فیلم گریز رابطه عاشقانه علی مکگراو و استیو مک‌کوین باعث جنجال شد. داستان چی بود حالا؟ علی مکگراو تو اون زمان متأهل بوده و زن یک تهیه کننده به نام رابرت ایونز که فیلم‌هایی مثل پدرخوانده و محله چینیا زیر دست ایشون ساخته شده بود. علی مکگراو بعد از رابطه با استیو از همسرش طلاق گرفت و در سال 1973 با استیو مک‌کوین ازدواج کرد. هرچند که این ازدواج پر از تنش بود و در نهایت در سال 1978 اونها از هم طلاق گرفتن. علی مکگراو بعدها در مسابقه گفته بود وقتی با استیو بودم حس می‌کردم دارم با کسی زندگی می‌کنم که هر لحظه ممکنه همه چیز رو رها کنه و بره و این برام هیجان انگیز بود. رابرت ایونز هم در خاطراتش گفته بود که خیانت علی یکی از ضربه‌های بزرگ زندگیش بوده. بدون شک فیلم پاپیون یکی از بهترین فیلم‌های تاریخ سینما هستش، هم به خاطر داستان جذابش، هم به خاطر بازی فوق‌العاده هنرپیشاش و البته استیو مک‌کوین برای بازی در این فیلم هم وزن کم کرد، هم سختی بسیار زیادی کشید. وقتی فیلمنامه پاپیون به دستم رسید، یه چیزش برام تکان دهنده بود. نه فقط فرار از زندان، بلکه یه آدم چطوری میتونه سالها شکنجه و تنهایی رو تحمل کنه ولی امیدش رو از دست نده. پاپیون یه داستان واقعی از یه مردی بود که تو جزیره زندانی شد و هیچ وقت امیدش رو از دست نداد. بازی کنار داستین هافمن عالی بود ولی نقش من سخت، تلخ و طاقت فرسا بود. اما این فیلم یکی از افتخارات زندگیمه. من هیچ وقت تو زندان واقعی نبودم ولی ته اون شخصیت رو میفهمیدم. منم مثل اون همیشه دنبال راه فرار بودم، فرار از قضاوت مردم و ترس هام. I can't remember. Honest to God, I can't remember. It's not there. جالب بدونید که استیو مک‌کوین به این معروف بود که دوست نداره صحنه‌های خطرناک رو کسی دیگه بازی کنه، مخصوصا اگر اون صحنه یک لحظه بسیار مهم و تاثیرگذار در زندگی اون شخصیت باشه. صحنه معروف پرش از صخره که در انتهای فیلم قرار داره رو خود استیو اصرار داشته که بازی کنه و تیم تولید خیلی نگران بوده ولی استیو پافشاری میکنه و اونها موافقت میکنن. این هنرپیشه بعدها گفته یکی از هیجان انگیزترین تجربیات زندگیش بوده و این پرش رو جزء افتخارات خودش میدونه. استیو به کارگردان فیلم فرانکلین شافنر گفته بود این صحنه منه، این تصمیم منه، این جهش منه و خودم باید با بدن خودم انجامش بدم. نکته جالب دیگه این که استیو اون پرش رو فقط یه بار انجام داد و زمانی که از اونجا پرید رفت زیر آب چند ثانیه زیر آب بودش و عوامل فیلم نگران شده بودن که شاید اتفاقی براش افتاده ولی وقتی بعد از چند ثانیه میاد روی آب همه عوامل شروع میکنن به تشویق کردنش. آهای حرومزاده ها، من هنوز زندم. پل نیومن، آره میشه گفت همیشه سایش کنارم بود. اون آدم خوش اخلاق، فعال، مرد خانواده با چشمهای آبی که همه عاشقش بودن. من مرد خشن، ساکت، با گذشته‌ای که نمیذاشت راحت بخندم.
دوتامون توی دوران بالا اومدیم، با نقش‌های شبیه به همدیگه و همیشه مقایسه می‌شدیم. تو آسمون خراش جهنمی من نقش رئیس آتش‌نشانی رو داشتم که باید بلندترین ساختمون دنیا با 138 طبقه رو از آتش سوزی نجات میدادم. وقتی قرار شد با پل نیومن تو این فیلم بازی کنم، حسم یه چیز بین احترام و رقابت بود. ما هیچ وقت رفیق صمیمی نبودیم، ولی اون باعث شد من بهتر بازی کنم. شاید منم باعث شدم اون جدی‌تر باشه. اینم یه جور رفاقت دیگه. But you guys just keep building them as high as you can. Hey, are you here to take me on or the fire? همکاری استیو با پل نیومن خیلی خوب پیش نرفت. چرا؟ چون استیو اصرار داشت تعداد دیالوگاش با پل نیومن باید یکی باشه و حتی این مسئله رو توی قراردادش هم قید کرده بود. اون اعتقاد داشت تعادل باید بین ستاره ها رعایت بشه. یکی از نکات جالب فیلم این بود که استیو آخرین بازیگری بود که برای فیلم انتخاب شد، اما وقتی فیلمنامه رو خوند گفت من فقط رئیس آتش‌نشانی رو بازی میکنم. استیو مکوین مثل همیشه در تمام صحنه‌های اکشن خودش حضور داشت و بدون بدرکار بازی کرد. آسمان خراش جهنمی نه فقط یک فیلم نفسگیر، بلکه نشون داد مکوین میتونه تو قالب مردی خونسرد، خلاق و فداکار بدرخشه. و این فیلم با بودجه 14 میلیون دلاریش نزدیک به 200 میلیون دلار در سینماها فروش کرد و دومین فیلم پرفروش سال شد. بعد از موفقیت فیلم آسمون خراش جهنمی، استیو تبدیل شد به یکی از گرون قیمت ترین هنرپیشه های جهان و چیزی حدود 3 میلیون دلار دستمزد می گرفت. با این حال ایشون به مدت 4 سال از سینما فاصله گرفت. استیو مکوین تو این دوره میخواست روی پروژه هایی کار کنه که به اونها علاقه‌مند بود، مثل فیلم دشمن ملت. اون امیدوار بود با این نقش تصویر همیشگیش به عنوان ضد قهرمان تغییر کنه و جنبه‌های دیگه از بازیگریش رو نشون بده، ولی این فیلم با استقبال خوبی مواجه نشد. یکی از دلایلی که استیو نقشایی که بهش دادن رو قبول نمی‌کرد این بود که ایشون میگفت آقا اگر میخواید من تو این فیلم بازی کنم، همسرم علی مکگرا هم باید تو این پروژه حضور داشته باشه و خیلی از فیلم‌ها به خاطر این داستان کنسل شدش. و یه موضوع دیگه هم که وجود داشت، آقای استیو مکوین بعدش نمیومد که تو این مدت از هیاهوی هالیوود فاصله بگیره و یه کمی به علایق شخصیش مثل موتورسواری برسه. سال 1980 بود که با باربارا مینتی آشنا شدم، یه مدل آمریکایی. اون زمان دیگه خبری از اون مرد هالیوودی پر سر و صدا نبود و از شهرت خسته شده بودم. رابطم با باربارا آروم، ساده و به دور از فضای پرزرق و برق هالیوود شکل گرفت و تا پایان عمرم با هم زندگی کردیم. جالب بدونید که باربارا و استیو زمانی با هم دیگه ازدواج کردن که استیو مکوین دچار سرطان ریه بودش و خانم باربارا درباره استیو مکوین گفته بود اون همیشه صادق بود، هیچ نقابی به صورت نداشت و مرد واقعی زندگی من بود. استیو هم درباره باربارا گفته بود من عاشق یک زن خوب شدم توی جای ساکت و فهمیدم زندگی همین چیزای کوچیکه، فقط حیف که دیر متوجه شدم. بعد از آسمون خراش جهنمی کم کم از سینما فاصله گرفتم و سعی می‌کردم فقط نقش‌هایی رو قبول کنم که حسشون می‌کنم. نمی‌خواستم تبدیل بشم به تصویر روی پوستر. من بازیگر نبودم. یه آدم واقعی بودم که از یه بچگی تلخ، از یه خدمت پررنج رسید به تصویر قهرمانی که بقیه توش آرامش پیدا می‌کردن. سال 1980 تو فیلم شکارچی نقش یک جایزه بگیر مدرن رو بازی کردم که به مأموریت‌های خطرناکی فرستاده می‌شد. فیلم شکارچی در سال 1980 اکران شد، اما چیزی رو که مردم نمیدونستن این بود که تو اون دوران، یعنی در زمان فیلمبرداری، استیو مکوین داشت با سرطان دست و پنجه نرم می‌کرد، ولی با این حال تمام صحنه‌های اکشن و تعقیب و گریز رو خودش بازی کرد. جالب بدونید استیو تا آخرین لحظه‌ای که جلوی دوربین بود به واقعی بودن فیلم اعتقاد داشت. مکوین تو این فیلم نقش شخصیت لارف تورسن رو بازی میکنه که یک جایزه بگیر واقعی بوده و این هنرپیشه قبل از تولید فیلم شخصاً به دیدار این جایزه بگیر میره و ساعتها با اون صحبت میکنه و حرکات و نوع حرف زدن اون رو یاد میگیره.
فقط برای اینکه این نقش رو به واقعی ترین شکل خودش بازی کنه. و فیلم شکارچی برای استیو مثل یک خداحافظی آروم بود. Blow! Breathe through the pain! Oh, Jesus. Oh, it's coming. No! وقتی دکترها تشخیص دادن به سرطان ریه مبتلا هستم خودم رو نباختم. با خودم گفتم من سخت‌تر از اینها رو گذروندم. یه سرطان ریه که چیزی نیست، شکستش میدم. اما باید این بار شکست میخوردم. دکترها گفتن کاری نمیشه کرد، ولی من نمیخواستم روی تخت بیمارستان بمیرم. خسته بودم اما هنوز زنده بودم. در سال 1979 بعد از ماه‌ها سرفه پزشکا تشخیص دادن که استیو مک‌کوین دچار یک نوع سرطان نادر شده که در اثر تماس طولانی با یک ماده به نام پنبه نسوز ایجاد میشه و استیو مک‌کوین هم که همینجوری هم سیگار میکشید و خلاصه بیماریش وخیم شده بود. پزشکان امریکایی میگفتن راه درمانی وجود نداره، اما استیو تسلیم نشد. استیو و باربارا در سکوت به مکزیک سفر کردند تا مک‌کوین در یک کلینیک تحت درمان‌های تجربی قرار بگیره. استیو مک‌کوین در 7 نوامبر سال 1980 و 12 ساعت بعد از یک عمل جراحی و در سن 50 سالگی در خواب و آرامش در کنار خانواده‌اش دار فانی رو ودا گفت. پیکر بیجان اون سوزونده شد و در اقیانوس آرام رها شد. شاید از من به عنوان یه ستاره یاد کنن، ولی من فقط میخواستم یه مرد آزاد باشم، پشت فرمون، تو جاده یا روبروی دوربین و یه روزی کسی اسمم رو یادش موند فقط به خاطر این باشه که من واقعا خودم بودم. استیو مک‌کوین سابقه استفاده از مواد مخدر مثل کوکائین و ماریجوانا رو داشت و الکل هم مصرف میکرد و یک بار پلیس اون رو به خاطر رانندگی در حین مستی دستگیرش میکنه. جالب بدونید که ایشون خیلی صادقانه در یک مصاحبه گفته بود که من به خاطر اینکه دردهای جسمی و روحیم رو تسکین بدم از مواد مخدر استفاده میکنم. بعد از اینکه چارلز منسن مرتکب قتل 5 نفر در یک مهمونی میشه که چند نفر اونها مثل شارون تیت از دوستان استیو بودن، پلیس لیستی از قربانی ها پیدا میکنه که اسم استیو مک‌کوین هم در اون بوده و قرار بوده توسط خانواده چارلز منسن کشته بشه و بعد از این ماجرا بود که این هنرپیشه شروع به حمل اسلحه میکنه. مک‌کوین کلکسیونی از موتورهای کلاسیک و خاص داشت و بعضی‌هاشون رو خودش تعمیر و نگهداری می‌کرد. در زمان مرگش بیش از 100 موتور در کلکسیونش بود که میلیون‌ها دلار ارزش داشتن. اون همچنین چندین ماشین مسابقه‌ای حرفه‌ای مثل پورشه 917، فراری 250 و فورد مستانگ جی تی 1968 هم داشت. جالب بدونید علیرغم اینکه این هنرپیشه مواد مخدر، الکل، سیگار استفاده میکرد ولی علاقه زیادی هم به ورزش داشت و ورزش جیت کاندو رو از بروس لی یاد گرفت. یکی از رفیقای نزدیک بروس لی بود آقای استیو مک‌کوین و حتی زمانی که بروس فوت میکنه در مراسم خاکسپاری ایشون هم حضور پیدا میکنه. هر بازیگری تو کارش ممکنه یه سری نقش‌ها رو رد بکنه و استیو مک‌کوین هم از این قاعده مستثنا نبود. یکی از این نقش‌هایی که آقای استیو مک‌کوین رد کرد بازی در فیلم راننده تاکسی بود که آقای رابرت دنیرو بازی کرد. یا بازی در فیلم‌هایی مثل صبحانه در تیفانی، هری کثیف و خیلی فیلم‌های دیگه که استیو به خاطر زمان فیلمبرداری یا به دلیل داستان فیلم یا حتی تفاوت دیدگاه با کارگردان‌ها اون نقش‌ها رو قبول نکرد. استیو ترجیح میداد در نقش‌هایی بازی بکنه که باهاش ارتباط برقرار کرده باشه یا به شخصیت خودش نزدیک باشه. میراث استیو فقط فیلم هایی که بازی کرده نیست.
اون چیزی فراتر از یه بازیگر بود. اون تلاش کرد مردی باشه که با درد و سختی ها مبارزه میکنه. مک‌کوین نماد یک انسان سرکش و آزاد بود، کسی که از دل تاریکی های زندگی خودش رو بالا کشید و الهام بخش خیلی از ستاره های دنیا مثل تام کروز یا دنیل کریگ شد. مک‌کوین سبک خاصی از بازیگری رو به سینما آورد، کم حرف، پر حرارت و نگاه هایی که از دیالوگ ها قوی تر بودن. هر وقت فکر میکنم دنیا کاملا بده، آدم هایی رو میبینم که با موتورسیکلت هاشون خوش میگذرونن و این باعث میشه دوباره به دنیا نگاه کنم. وقتی به چیزی باور دارم با تمام وجودم براش میجنگم. من برای خودم زندگی میکنم و به هیچ کس پاسخگو نیستم. پال نیومن درباره استیو مک‌کوین گفته بود در صحنه حضور داشت، حتی وقتی دیالوگی نداشت. حضورش کافی بود تا توجه همه رو جلب کنه. آلپاچینو میگه مک‌کوین کاریزمایی داشت که نمیشد یاد گرفت. با اون کاریزما به دنیا اومده بود. مارتین اسکورسیزی هم در جایی گفته بود وقتی میخواستم درباره سکوت و قدرت نگاه در بازیگری صحبت کنم همیشه استیو رو مثال میزدم. از درام‌های جنگی گرفته تا داستان‌های عاشقانه و مسابقات نفسگیر، مک‌کوین تونست جلوه‌های گوناگونی از هنر نمایش رو به تصویر بکشه. استیو مک‌کوین نه تنها به عنوان یک بازیگر بلکه به عنوان یک نماد فرهنگی همچنان در خاطره ها میمونه و الهام بخش نسل‌های آینده خواهد بود. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. عشق بهتون. خدا نگهدار.